بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال. با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع می کنم. جلسه قبل درباره زندگی نامه سلیم رحمت الله علیه، نویسنده کتاب شریف سلیم و یا همون اسرار آل محمد علیهم السلام بود. این جلسه دوم درباره زندگی نامه سلیم رحمت الله علیه و تاریخچه کتاب شریف سلیم. سلیم در جنگ نهروان تا شهادت امیرالمؤمنین علیه السلام در سال 40 هجرت که جنگ نهروان واقع شد، سلیم رحمت الله علیه در آن شرکت داشت و مطالبی از آن واقعه را در کتابش ثبت کرد. پس از آن سلیم در کوفه به همراه امیرالمؤمنین علیه السلام برای جنگ تازه‌ای با معاویه لعنت الله علیه آماده می‌شد که در ماه رمضان همان سال شهادت آن حضرت علیه السلام پیش آمد. چنین حادثه‌ای برای شخصی همچون سلیم بس دردناک بود. او که از اولیای امیرالمؤمنین علیه السلام بود، در 3 روز آخر عمر شریف آن حضرت علیه السلام ملتزم حضور بود و وصیت‌نامه حضرتش علیه السلام را به نقل از لبان مبارک آن حضرت علیه السلام نوشت. سلیم در زمان امام حسن مجتبی علیه السلام. پس از شهادت امیرالمؤمنین علیه السلام، سلیم رحمت الله علیه از اصحاب وفادار امام مجتبی علیه السلام بود. هنگامی که معاویه لعنت الله علیه به عنوان صلح وارد کوفه شد، سلیم رحمت الله علیه حاضر بود و خطابه آن حضرت علیه السلام در مقابل معاویه لعنت الله علیه را ثبت کرد. در طول حکومت معاویه لعنت الله علیه، سلیم رحمت الله علیه فعالیت علمی خود را ادامه داد و بدعت‌ها و جنایات معاویه لعنت الله علیه و نیز اقدامات او در وعظ و تحریف احادیث را به دقت در کتابش ثبت کرد. سلیم در زمان امام حسین علیه السلام. پس از شهادت امام مجتبی علیه السلام، سلیم از ملتزمین و خواص اصحاب حضرت سیدالشهدا علیه السلام بود و سن او در این هنگام حدود 50 سال بود. از سال 49 هجری که زیاد لعنت الله علیه از طرف معاویه لعنت الله علیه حاکم کوفه شد، سلیم رحمت الله علیه توانست با تقیه کامل خود را از شر او حفظ کند و حتی با ایجاد ارتباط مخفیانه با نویسنده زیاد لعنت الله علیه نامه سری معاویه لعنت الله علیه را استنساخ کرد و آن را به عنوان یک سند تاریخی مهم ثبت کرد که احدی غیر از سلیم رحمت الله علیه بر آن دست نیافته است. در سال 50 هجری که معاویه لعنت الله علیه به بهانه حج به مدینه آمده بود، سلیم هم از کوفه به مدینه آمد و گزارشی از سفر معاویه به لعنت الله علیه به مکه و مدینه و اقدامات او بر علیه شیعه تهیه کرد. در سال 58 هجری، یعنی 2 سال قبل از مرگ معاویه لعنت الله علیه، امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام در منی بیش از 700 نفر از صحابه و تابعین را جمع کرد و برای آنان خطابه‌ای بر علیه معاویه لعنت الله علیه ایراد کرد. سلیم در رحمت الله علیه در آن مجلس حضور داشت و فرمایشات حضرت علیه السلام را به طور کامل در کتابش نوشت. در این ایام بیش از 60 سال از عمر سلیم رحمت الله علیه می‌گذشت. در سال 61 هجری که مصیبت عظما یعنی شهادت امام حسین حضرت سیدالشهدا علیه السلام اتفاق افتاد، در صفحات تاریخ مطلبی از احوال سلیم دیده نمی شود. به احتمال قوی او هم از زندانیان زیاد بود. زندانیان ابن زیاد لعنت الله علیه بوده است که نتوانستند امام علیه السلام را یاری کنند.
سلیم در زمان امام زین العابدین حضرت سجاد علیه السلام و امام باقر علوم نبیین علیه السلام. پس از شهادت حضرت سید الشهدا علیه السلام، سلیم رحمت الله علیه از اصحاب امام سجاد علیه السلام گردید و در حضور آن حضرت خدمت امام باقر علوم نبیین علیهم السلام را هم که در سنین 7 سالگی یا بیشتر بودند درک کرد. در این سالها که در حجاز جریان ابن زبیر و در عراق جریان مختار ادامه داشت، در کتاب سلیم و تاریخ زندگی او مطلبی نمی بینیم، ولی ظاهراً تا زمان حجاج سلیم در کوفه بوده است. سلیم در زمان حجاج در سال 75 هجری حجاج ابن یوسف ثقفی لعنت الله علیه از طرف عبدالملک ابن مروان لعنت الله علیه حاکم عراق شد و وارد کوفه گردید. از اولین کسانی که حجاج سراغشان را گرفت سلیم ابن قیس رحمت الله علیه بود، چرا که سابقه او با امیرالمؤمنین علیه السلام روشن بود. به همین جهت با ورود حجاج لعنت الله علیه سلیم ابن قیس رحمت الله علیه به همراه کتابش از عراق فرار کرد و به سمت ایران آمد تا در سرزمین فارس در نزدیکی شیراز به شهر بزرگی به نام نوبندجان رسید. پاورقی 7 رو میخونم. این شهر در آن زمان بسیار بزرگ و خوش آب و هوا بوده است. همکنون از این شهر روستایی به نام نوبندگان بین شیراز و فسا باقی مانده است. برمیگردیم به متن کتاب. سلیم در این تبعید ناخواسته که علتی جز ولایت امیرالمؤمنین علیه افضل صلوات المصلین نداشت، 77 سالگی عمر خود را می‌گذراند. ارتباط سلیم با ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه در ایران. در شهر نوبندجان سلیم با جوانی که 14 سال از عمرش می‌گذشت و نامش ابان بود ملاقات کرد. البته جنبه آشنایی بین سلیم رحمت الله علیه و ابان رحمت الله علیه برای ما معلوم نیست که آیا فامیل بودند یا سابقه دوستی داشتند یا یک اتفاق و تصادف بوده است. ولی به هر حال سلیم رحمت الله علیه در خانه پدری ابان ابن ابی عیاش رحمت الله علیه اقامت کرد. ابان رحمت الله علیه در آن سنین قرائت قرآن کریم را آموخته بود، ولی از آنچه بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر اهل بیت علیهم السلام رفته بود آگاهی نداشت، چرا که در طول 50 سال پس از فتح مناطق فارس و توابعش همان دین منسوخ از طرف حاکمان به مردم تفهیم شده بود. در چنین شرایطی مردی همچون سلیم رحمت الله علیه نعمتی عظیم برای ابان رحمت الله علیه بود که حقایق دینی را از او یاد بگیرد و آنچه را ندیده از شاهد عینی بپرسد. سلیم رحمت الله علیه هم در فکر کسی بود که بتواند امانت بزرگ و ثمره عمرش را به خوبی حفظ کند و آن را سالم به نسل‌های بعد منتقل کند. لذا به فکر تربیت عقیدتی ابان رحمت الله علیه افتاد و آهسته آهسته او را با حقایق گذشته تاریخ اسلام آشنا کرد و وقایع بعد از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را برای او تشریح نمود و بدین وسیله او را متوجه شرایط موجود نمود. ابان در رحمت الله علیه در باره مدتی که با سلیم رحمت الله علیه معاشرت داشته چنین میگوید: او پیرمردی اهل عبادت بود و چهره نورانی داشت، بسیار پرتلاش، صاحب نفسی بزرگوار و حزنی طولانی بود. او استتار را دوست می داشت و از اشتهار پرهیز می کرد. سلیم رحمت الله علیه هم درباره ابان رحمت الله علیه گفته است: من با تو معاشرت داشتم و جز آن گونه که دوست می داشتم چیزی ندیدم. بدین ترتیب شرایط عقیدتی و فکری بین ابان رحمت الله علیه و سلیم رحمت الله علیه برای تحویل کتاب آماده شده بود
تا همینجا انشاءالله تعالی که کافیه. خداوند متعال رو به حق اهل بیت علیهم السلام، به حق پهلوی شکسته حضرت صدیقه طاهره فاطمه الزهرا سلام الله علیها و حضرت محسن علیه السلام که در هنگام جنینی سقط شد، به فرق شکافته امیرالمؤمنین علیه السلام، جگر سمدیده پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و امام مجتبی علیه السلام و سر بریده حضرت سید الشهدا علیه السلام و دو دست بریده قمر بنی هاشم حضرت ابوالفضل العباس و مصائب حضرت عقیله بنی هاشم حضرت زینب سلام الله علیها، قسم میدیم که ظهور حجتش و ولی اعظمش حضرت امام عصر جل الله تعالی فرجه شریف رو نزدیک کنه و به ایشان علیه السلام اذن خروج عطا کنه تا همه مشکلات همه جهانیان حل بشه. شما رو به خداوند متعال میسپارم. خداوند متعال نگهدار شما باشه.